در این ویدیو به معرفی و بررسی یه ابزار فوق‌العاده در تریدینگ ویو خواهیم پرداخت که ترکیب هوشمندانه‌ای از دو اسیلاتور معروف با فیلتر کالمن هست و بهتون کمک میکنه تا سیگنال‌های دقیق‌تری برای شناسایی روندهای بازار و نقاط بازگشت پیدا کنید و از نویزهای اضافی خلاص بشید. اگه قصد دارین بدونید چطور میشه بازار رو دقیق‌تر تحلیل کرد، ادامه ویدیو رو با بنده همراه باشید. دوستان عزیز سلام، من علیرضا هستم و به گلدن تریدینگ سیستم خیلی خوش اومدید. اندیکاتوری که در تصویر مشاهده میکنید یه ابزار نوآورانه در تحلیل تکنیکال هست که فیلتر کالمن رو با دو اسیلاتور شناخته شده، یعنی شاخص قدرت نسبی روند یا همون RSI و ویلیام پرسنت رنج ترکیب میکنه. این ترکیب به منظور ارائه ابزاری پیشرفته تر برای تحلیل بازار به معامله‌گران طراحی شده. هم‌افزایی بین داده‌های قیمت فیلتر شده با کالمن و دو اسیلاتور ذکر شده یه اندیکاتور ایجاد میکنه که سعی داره دینامیک‌های بازار رو به طور موثرتری شبیه سازی کنه و مبنای این محاسبات میتونه به کاهش سیگنال‌های اشتباه کمک کرده و تصویر واضح‌تری از روندهای پایه‌ای بازار رو ارائه بده. اصلی ترین جزء اندیکاتور این هیستوگرام ها هستند که بالاتر و پایین تر از لول 0 نوسان میکنن. هیستوگرام ها بالاتر از لول 0 قرار داشته باشن به رنگ آبی نمایش داده میشن که نشون دهنده ی روند و مومنتوم صعودی هست. هیستوگرام ها پایین تر از لول 0 قرار داشته باشن به رنگ قرمز نمایش داده میشن و نشون دهنده ی روند و مومنتوم نزولی هستند. محدوده نوسان اندیکاتور در بین لول های 15 و منفی 15 هست. هنگامی که هیستوگرام ها به این محدوده ها برسند در واقع نشون دهنده تغییرات بالقوه در روند هست و میتونید ازش برای شناسایی حدهای اشباع خرید یا فروش استفاده کنید. اگه دقت کنید هنگامی که هیستوگرام ها به این لول ها برسند دیگه هیستوگرام ها به صورت یه خط صاف نمایش داده میشن تا زمانی که از این شرایط اشباع خارج شده و هیستوگرام ها به سمت لول 0 حرکت داشته باشند. ضمناً از تغییر فازهای هیستوگرام ها از صعودی به نزولی یا حالا بالعکس میتونید به عنوان سیگنال های خرید و فروش مطمئن در جهت روند استفاده کنید. بدین صورت که هیستوگرام ها از حالت نزولی به حالت صعودی تغییر کنند میتونید ازش به عنوان سیگنال خرید استفاده کنید. بالعکس هیستوگرام ها از حالت صعودی به حالت نزولی تغییر کنند میتونید ازش به عنوان سیگنال های فروش استفاده کنید. قابلیت بعدی اندیکاتور شناسایی واگرایی ها هست که بین قیمت و اندیکاتور رخ میده و چند جنبه مهم رو داره. اولین نوع همون واگرایی مخفی یا معمولی هست که بین فازهای مختلف هیستوگرام ها و قیمت رخ میده. بخوام براتون مثال بزنم، به فرض مثال قیمت در این قسمت رفته و یه قله پایینتری رو ایجاد کرده، ولی اگه به هیستوگرام ها دقت کنید اجازه بدین تا یه خط افقی رو من بر روی اندیکاتور قرار بدم تا دقیقاً مشخص باشه. اگه دقت کنید هیستوگرام ها در این قله رفتن و سقف بالاتری رو نسبت به فاز قبلی تشکیل دادن که نشون دهنده یه واگرایی مخفی بین قیمت و اندیکاتور هست. نوع دوم زمانی هست که به فرض مثال در این فاز نزولی قیمت داره به سمت بالا حرکت میکنه ولی هیستوگرام ها همچنان در محدوده اشباع هستند، یا به طور مثال در این فاز صعودی هنگامی که قیمت به سمت پایین داشته حرکت میکرده اندیکاتور همچنان در سطح اشباع خرید قرار داشته که این عوامل نشون دهنده یه تناقض حرکت بین هیستوگرام و قیمت هست که به عنوان واگرایی شناخته میشه و اگه یه مقدار تحلیل تکنیکال یا مسائل مرتبط رو بلد باشین به بهتر
بهترین نحو از واگرایی‌های اندیکاتور میتونید استفاده کنید. در نهایت آخرین موردی که طراح اندیکاتور هم بهش اشاره‌ای رو داشته ترکیب این اندیکاتور با اسیلاتور مومنتوم هست و از اونجایی که این اندیکاتور برای رفع چالش‌های رایج در تحلیل تکنیکال مثل کاهش نویز یا کاهش سیگنال‌های اشتباه داره تلاش میکنه، با ترکیب این اندیکاتور با اسیلاتور مومنتوم قطعاً میتونید نتایج مطلوبی رو کسب کنید. ولی لازمه این کار آشنایی کامل با اسیلاتور مومنتوم هست که بهتون پیشنهاد میدم ویدیو شماره 16 از آموزش گام به گام تحلیل تکنیکال که لینک ویدیو رو براتون در قسمت توضیحات ویدیو قرار میدم رو پس از پایان این ویدیو حتما مشاهدهش کنید. تو این ویدیو به صورت کامل نحوه عمل کرد و کار با اسیلاتور مومنتوم رو توضیح دادیم که خیلی میتونه بهتون در ورودهای بهینه کمک کنه. برای انداختن اندیکاتور روی چارت باید وارد سربرگ ایندیکیتورز بشیم. در تب سرچ بار عبارت کالمن ساینرژی آسیلیتور رو وارد کنیم. این اندیکاتور هست که توسط جولیان اچ طراحی شده. یه اندیکاتور دیگه هم اخیراً با همین ظاهر ولی با محاسبات متفاوت توسط همین طراح معرفی شده که انشالله در ویدیوهای آینده بهش میپردازیم. اون اندیکاتور هم فوق‌العاده هست. در واقع این اندیکاتور برای بازارهای پرنوسان یا حتی خنثی مناسب هست که سیگنال های بازگشتی و حرکات کوتاه مدت اهمیت دارند، ولی اون اندیکاتور بیشتر در بازارهای روندار کاربرد داره. به درد معامله‌گرانی میخوره که به دنبال ارزیابی قدرت و دوام روندها هستند. بنابراین پیشنهاد میکنم اون ویدیو رو هم از دست ندین. به محض انتشار ویدیوی مربوطه لینک ویدیو رو براتون در قسمت توضیحات ویدیو قرار میدم تا عزیزانی که بعدن این ویدیو رو تماشا میکنن به اون ویدیو هم دسترسی داشته باشن. بسیار خوب، قبل از اینکه گریز کوتاهی به قسمت تنظیمات اندیکاتور داشته باشیم میخوام ازتون درخواست کنم که اگر فکر میکنید اندیکاتور یا ویدیو مناسب هست لطفاً ویدیو رو لایک کنید. اگر هم دوست دارین با جدیدترین ابزارها آشنا بشین و نحوه کار باهاشون رو یاد بگیرین پیشنهاد میکنم کانال خودتون کانال گلدن تریدینگ سیستم رو سابسکرایب کنید و علامت زنگوله رو هم بزنید تا به محض انتشار ویدیوی جدید بهتون اطلاع داده بشه. گزینه اول دوستان مربوط به سورس قیمت هست که تعیین میکنید بر روی کدوم یکی از این موارد تنظیم بشه. گزینه لوک بک پریود در واقع پریود مربوط به محاسبات اندیکاتور رو تعیین میکنید. اگه قصد دارین محاسبات رو در بلند مدت بررسی کنه و نویزهای بیشتری رو اندیکاتور فیلتر کنه میتونید این عدد رو بالاتر قرار بدین، ولی اگه دوست دارین حساسیت اندیکاتور نسبت به نوسانات قیمت بالاتر بره و در واقع کوچکترین حرکات قیمت رو در محاسباتش در نظر بگیره بایستی این گزینه رو عدد پایینتری قرار بدین. دو گزینه بعدی مربوط به فیلتر کالمن هست که یه مقدار تخصصیه. گزینه اول حساسیت فیلتر رو برای شرایط مختلف بازار تنظیم میکنه. اعداد بالاتر فیلتر رو نسبت به نوسانات قیمت واکنش پذیرتر میکنه و اعداد پایینتر فیلتر رو در واقع محدودتر میکنه برای حذف نویزها. ولی به هر حال کمترین عددی که میتونید قرار بدین عدد 1/10 هست. گزینه اسموتنس در واقع یه مقدار تأخیر رو داره به فیلتر کالمن اضافه میکنه که نوسانات ریز بازار رو باهاش فیلتر کنه. باز عدد بالاتری قرار بدین فیلتر رو در بلند مدت بررسی میکنه. عدد پایینتری قرار داده بشه تأخیر رو به حداقل رسونده و حساسیت اندیکاتور رو بالا میبره. در نهایت بهترین قابلیتی که اندیکاتور داره حالت مولتی تایم فریم اندیکاتور هست که میتونید تنظیم کنید هیستوگرام های تایم های بالاتر رو در تایم جاری بهتون نمایش بده که برای شناسایی روند یا تحلیل مومنتوم این گزینه بسیار کاربردی هست. انشالله که براتون مفید باشه. رو قله میبینمت دوست من.